عمر شده ما تفنگ را میبینیم، عمر شده ما تفنگ را میبینیم، جنجال نژاد و رنگ را میبینیم. انگار جهان به ما نمایش مانده، 40 سال شده که جنگ را میبینیم. خانمان و آقایان سلام و وقتتان بخیر. یک ملت فقط با گلوله از بین نمیره، گاه زبانش را میگیرن، گاه تاریخش را پاک میکنن، گاه هنر موسیقیش را خاموش میکنن، گاه کودکانش را از آموزش محروم میکنند و گاه دخترانش را از کودکی و انتخاب آیندهشان محروم میکنند، گاه هم مردمش را از خانه و سرزمینش میرانند. این همون چیزی است که امروز ما در افغانستان شاهد از او هستیم. امروز صدها هزار خانواده به دلیل تهدیدات جانی و فشارهای خفه کننده مجبور به ترک خانه و کاشانه خود شدند. آنها در ایران، پاکستان، ترکیه و کشورهای دیگر در شرایط پر از ترس و اضطراب زندگی می کنند. ترس همیشگی از دیپورت شدن و بازگرداننده شدن به جهنمی که از او بریختند. هیچ مهاجر بدون دلیل موجه خانه و زندگیش را رها نمی‌کند. وضعیت کسانی که در پناهگاه‌ها یا شلترها به ویژه در پاکستان زندگی میکنند قلب انسان را به درد میاره. برای نابود کردن یک ملت کافی است شادی، هنر و حافظه جمعی او را خاموش بسازی. موسیقی که صدای روح جامعه ما بود ممنوع شده. فیلم، سریال و بسیاری از فعالیت‌های هنری فعلا محدود است. هنرمندان و خبرنگاران ما حتی در آوارگی نیز امنیت ندارند. اسلاید بعدی را اگر بزنیم. هنرمندان و خبرنگاران ما حتی در آوارگی هم امنیت ندارند. مفقود شدن اخیر دو جوان سینماگر و خبرنگار ما، سید قاسم هاشمی و حامد احساس، در 4 جولای در اسلام آباد پاکستان گواه تلخ است که چگونه تلاش می شود هر صدای بیدار و معترض خفه شود. اگرچه ملت پر افتخاریم، چرا پس تا به این حد خوار و زاریم؟ رسیده مردم دنیا کجاها؟ دل ما خشک، ما تاریخ داریم. نمیگردد عمل طبق قوانین، فقط افزوده میگردد فرامین. ترقی های عالم رو به بالا، ترقی های ما بالا و پایین. من امروز از یک تعریف صحبت نکردم، من از درد صحبت کردم. از مادری که نمیتونم فردا، نمیفهمم کجا فردا زندگی خواهد کرد. از دختری که 5 سال است در یک شلتر منتظر آینده نامعلوم است. از کودکی که به جای مکتب با ازدواج اجباری روبرو شده. از مردمی که خانه و زمینش را از دست داده. از زبانی که میخواهند از لوحه ها پاکش کنند. از هنرمندی که دیگر اجازه آواز خواندن ندارد. از ملتی که هر روز بخش از حافظه هویت خود را از دست میده. و از دردناکترین سوال که ای است: اگر امروز از یاد دفاع نکنیم، 5 سال دیگه چه چیزی از افغانستان برای نسل آینده باقی خواهد ماند؟ ما نباید فقط قصه بخوریم، باید حافظه ایمان را زنده نگه داریم. باید صدای دختران محروم باشیم که از درس دور ماندن، صدای کودکان محروم که از کودکی دور شدن، صدای مردم رانده شده از خانه هایشان و صدای فرهنگ باشیم که نمیخواهیم بمیرن. زخمت زدند و نیز زخمت زدند و باز هم نیز به پا، با نیت و شوم و خنجر تیز به پا، بر کوری چشم دشمنانت هر بار، افغانستان دوباره برخیز به پا. اشعار بود از حسین اصیل قهرمان و مطیع الله ابراهیمی هستم. تشکر از توجهتان. امیدوار هستم که از بقیه وقت محفل لذت ببریم. ممنون. بسیار زیاد سپاسگزار هستیم از استاد سیاه ظفر و مطیع ابراهیمی در این بخش برنامه. حالا فرصت میرسه به یکی از موضوعات خیلی مهم، آپارتاید جنسیتی و وضعیت محدودیت‌های سیستماتیک علیه زنای افغانستان جریان داره. از فروزان عظیمی خواهش میکنیم که این بخش برنامه
من سلام تقدیم میکنم خدمت حاضران گرامی. خیلی خوشحال هستم که امروز شما